دلکش خواننده قدیمی رادیو ایران و آوازخوانی ترانه‌های خاطرانگیز برای مردم ایران در دوران حیات خودش در گفتگویی که نقل کرده رو برای شما عزیزان بازگو میکنم که قابل شنیدن است. دلکش میگه یک روز سوار تاکسی شدم. راننده تاکسی که جوان 24-5 ساله‌ای بود نواری از چند تا از ترانه‌های من رو گوش میکرد و گذاشته بود در ضبط صوت ماشینش. ترانه رو که گوش میکردم تمام خاطرات گذشته برام زنده میشد و خون توی سرم جمع شده بود. میخواستم بزنم زیر گریه. راننده تاکسی منو در آینه نگاه کرد و فکر کرده بود که تحت تأثیر ترانه قرار گرفته بودم و یاد گذشته ها و جوانی خودم افتادم. روشو کرد به من و گفت مادر میبینی چه خوب میخونه و صداش چه حالی به آدم میده. نگاهی بهش کردم و گفتم میدونی خوانندش کیه؟ راننده گفت میگن اسمش دلکشه، اما هر جا که هست خدا عمرش بده. ما که با صداش حال میکنیم، دیگه معادل صدای اون فکر نکنم پیدا بشه و مادر بزاد. نتونستم خودمو نگه دارم و جلوی زبونمو بگیرم. گفتم این صدای منه، من دلکشم. یک باره راننده ترمز شدیدی کرد و گفت شما خانم دلکشید؟ شمایید؟ و همینجور مات و مبهوت منو نگاه میکرد. خلاصه به راه افتاد و تا آخر مسیر دیگه هیچ کس رو سوار نکرد و هر چند متر به چند متر برمیگشت و به من خیره میشد و اشک تو چشاش جمع میشد. بالاخره تاب نیاورد و ضبط صوت ماشین رو خاموش کرد. قبل از اینکه بخواد و بگه خودم بلافاصله براش همون ترانه‌ای رو که نیمه کاره قطع کرده بود رو آروم آروم با صدای خستم براش خوندم. وقتی به مقصد رسیدیم با چشمان گریون افتاد روی دست پای من و چند بار دست منو بوسید و هرچه اصرار کردم کرایه هم از من نگرفت. هنرمند در بین مردم جایگاه بزرگی داره، البته هنرمند واقعی و طرفدار مردم. حالا خواننده باشه، هنرپیشه باشه، کارگردان باشه، نقاش باشه، هر هنرمندی در دل مردم جای داره، اما طرفدار مردم باشه، طرفدار مردم باشه. چو اسیر دام تو هم رام تو هم ای محرم رازم، منم اون شمعی که ز شب تا به سحر در سوز و گدازم، ای فتنه بکش یا بنوازم، چو اسیر دام تو هم رام تو هم ای محرم رازم، منم آن شمعی که ز شب تا به سحر در سوز و گدازم، ای فتنه بکش یا بنوازم. بی گناهم بده پناهم که از موی تو شفته ترم، کن نگاهی به خاک راهی ای سایه لطفت به سرم،
مهنت ریزد ز نگاهم، امیدم کو جدا از او پر پر شدم، خاک سر شدم. آزارم کن چو چشم خود بیمارم کن، من ز جفایت دل شادم، از غم عشقت خرسندم. از همه عالم بگسستم تا که به مهرت پابندم. عشق و امید صفایی، ای عشق من چه بلایی، کی ز وفا جانب ما بازآیی. چو اسیر دام توام رام توام، ای محرم رازم. منم آن شمعی که ز شب تا